سلام از تمام شما. چیزی که شما خبر هستین این روزا چی گیز کمزور است और برای از کسا که کوکینگ مونه بسیار سخت است और ما امروز اینجا یک کوفته رسیپی شما نشان دادیم. اینجا ما گوشت گاو از بیرو شوشته آورده بودیم और قیمم در خانه مونیم منیزی مو ایڈ مونیم 3 کیلو کوفته گرفته और 3 دسته گشنیز 2 متری और دیگه 5 عدد پیاز और 7 دانه سیر और 2 इंच تقریبا ادرک گرفته. اینا رو تمام شی که از فول میتر پیست مونیم جیسے فول جوسر مونی خوب میده شونه اینا بس بعد می اینا رو خوب آوش اینا رو خشک مونی مو صرف یعنی می سبزیش تا کار موسته انجی اینا فول خشک شده آوشی بس مو گرفته ایره کدی قیمه میکس مونی کوشش کنین که آوز نار خوب خشک کنین چون اگر منیز نا آو مندک بس کوفته کی است मतलब सही نمایه تیتید مایه المو اینا رو خوب میکس مونی और این مو کوفته را کی است مو علایده منی روغن سرخ نمونی مو دایرکت را کدی ترکیشی دم میدی انت دم ولا پخته مونی صحیح است. اینجی که مو نراوشی چوش کده بودی بس اینا کی است آواز نامی کس کی بدر شده اینا مو آخری تیم کوفته کی فول جور شده کدی ترکیه زو مو اینا را مندز کده دم میدی سل ویش را پرتونه کی نزی وجه کی او زایقه زو منیم زو است یه دیگه خوب بیر میکس کن और مو دودنا تخمه منیز نایت کدیم اگو کس استارت پکوڑا مونه لیکن ما مگم در نظر از خودم که تخم مندز کن بسیار خوب است از دی پکوڑا کده اینجا ای فول تیار شده حالی مو ایرا گول شیپ میدیم انشالله که ضرور خوشم مونده باشه. ما میتر شورت جور کدوم برایشون اگر اگو چیز منیز ما پرسان کرنی بودین ضرور کمنٹ کنین साथ में जोड़म करते रहिए इससे और कम चाय हम जोड़ के दें जी मो इजी कुफ्ते नेशनल के लिए अज़ूब इस्तेमाल करें टपीशी और ये प्याज मो इन्हां दरो कदी तरकारी ये मतलब समझो मो ترکیز نار جور مونی ما اینجا یک گرفتم یک 9 عدد टमाटर گرفتم یک 5-6 عدد پیاز گرفتم اونا سرخ کردم و ترکه جور می انشالله باز کد یک خوب نیو ویدیو ملاو میشیم.